سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. به جلسه هفتم از آموزش توسعه اردوی 15 خوش اومدید. توی این جلسه قرار با هم دیگه یاد بگیریم چجوری آیکون به منوی اصلی ماژول خودمون اضافه کنیم. شاید از خودتون بپرسین خب این آیکون قرار کجا نشون داده بشه؟ اگه من اینجا کلیک کنم شما منوهای اصلی ماژول‌های مختلف رو می‌بینید و می‌بینید که هیچ کدومشون هیچ آیکونی رو نمایش نمیدن. درسته. ما توی اردو کامیونیتی قادر به دیدن آیکون های منوی های اصلی ماژول ها نیستیم، ولی توی اردو انترپرایز که ظاهر نسبتا متفاوتی نسبت به اردو کامیونیتی داره، شما صفحه اصلی رو به صورتی میبینید که تمام ماژول ها با آیکون های اونها قرار گرفتن. به همین علت اگه شما بخواید ماژول خودتون رو که در حال توسعهش هستید روی اردو انترپرایز نصب کنید یا ماژول خودتون رو یه روزی بخواید به فروش برسونید و افرادی اونها رو بخرن و دانلود کنن و روی اردو انترپرایز نصب کنن یا روی اردو کامیونیتی نصب کنن که تمی روی اونها نصب شده باشه که آیکون های منوهای اصلی ماژول ها رو نمایش بده، ممکنه ماژول شما به صورت زشتی نمایش داده میشه. برای همین توصیه میشه تمام ماژول هایی که توسعه میدین رو آیکونی برای منوهای اصلی اونها قرار بدید. خب برای اینکه ما توی این جلسه قرار آیکونی رو به منوی اصلی ماژول مدیریت مدرسه قرار بدیم، من یک تمی رو قرار روی اردو کامیونیتی خودمون نصب کنم. خب شما اگه برین به اپ استور اردو و وب رسپانسیو رو جستجو کنین، یه ماژولی رو به شما نمایش میده که قراره یه تمی رو روی اردو کامیونیتی ما نصب کنه. خب من این رو دانلود کردم و یه فایل زیپی رو بهم داده، اون رو اکسترکت کردم و پوشه اون تو رو داخل کاستوم ادوانهای خودم قرار دادم. خب اگه برگردیم به پایچار، اینجا شما وب رسپانسیو رو میبینید که من داخل کاستوم ادوانس ها قرار دادم. خب برمیگردیم به بک آفیس اردو، میریم تو قسمت اپلیکیشن ها. شما باید لیست اپلیکیشن های خودتون رو بروز کنید. برای اینکه لیست اپلیکیشن های خودتون رو بروز کنید باید روی آپدیت اپس لیست بزنید و سپس آپدیت. اگه شما گزینه آپدیت اپس لیست رو نمیبینید باید ابتدا حالت دیولپر مود رو فعال کنید و برگردید به قسمت اپلیکیشن ها و روی آپدیت اپس لیست کلیک کنید. خب من این کار رو انجام میدم و بعد از بروز شدن لیست اپلیکیشن ها اینجا جستجو میکنم رسپانسیو و ماژولی رو که با هم دانلود کردیم رو نصب. خب من برمیگردم به پایچام تا آیکون رو به منوی اصلی ماژولم اضافه کنم و بعد ماژول خودمون رو با هم دیگه نصب کنم. خب من باید وارد menu.xml بشم از توی views menu.xml و بعد از اتریبیوت name برای منوی اصلیمون باید یک اتریبیوت دیگه‌ای به نام web underline icon اضافه کنم. مقداری که وب آیکون میگیره باید اول اسم ماژول رو بهش بدیم od_school و بعد یک کاما و بعد آدرس اون آیکونی که قراره بهش بدیم. خب آیکون ما کجاست؟ داخل static description icon.png که این آیکون رو ما آدرسش رو واسه آیکون خود ماژول هم دادیم و اینجا میخوایم به عنوان آیکون منوی اصلی ماژول هم بدیم. خب من اینجا وارد میکنم static /description /icon.png و من این رو ذخیره میکنم و اردو رو یه بار دیگه اجرا میکنم و برمیگردم به بک آفیس اردو. خب من میرم داخل اپلیکیشن ها و ماژول خودمون رو با هم دیگه نصب کنم. خب من به منوی اصلی میرم و میبینیم که اینجا ماژول ما رو با آیکونی که بهش دادیم نمایش میده. خب میبینید این آیکونی که اینجا به منوی اصلی دادیم روی خود ماژول هم قرار داره. شما میتونید غیر از این عکس دیگه ای رو هم بدید. خب من یه آیکون دیگه دانلود کردم و توی پوشه دسکریپشن قرار دادم
بریم که اونو با هم دیگه به عنوان آیکون منوی اصلی ماژول خودمون قرار بدیم. خب برمیگردیم به پایچارت و اینجا قرار اسکول داش آیکون دات svg رو قرار بدیم. خب من اینجا میزنم اسکول داش آیکون دات svg و فایل رو ذخیره میکنم و اودو رو دوباره اجرا میکنم و برمیگردم به بک آفیس اودو. خب ماژول خودمون رو دوباره آپگرید میکنیم و میبینیم که آیکون منوی اصلی ماژول مدیریت مدرسه تغییر کرد. خب آموزش ما اینجا به پایان رسید. امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشین و اگه دوست داشتین حتما این ویدیو رو لایک کنین، با دوستان خودتون هم به اشتراک بذارید. حتما توی کانال ما سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم فعال کنید تا از ویدیوهای آینده ما هم با خبر بشین. خیلی ممنونم از اینکه این ویدیو رو تماشا کردید. امیدوارم که لذت برده باشین. خدا نگهدارتون.